این گوشه به عنوان آشور هم شناخته میشه، اما نام کاملترش آشوراوند هست. در از آشور مخفف آشوراوند هست در بعضی از ردیف دیده میشه. در ماهور و راسپنجگاه کاربرد داره و معمولا وقتی در منطقه راک یا عراق که هر دو به نوعی مقدمه چینی برای حرکت به فضایی شبیه به اصفهان هستند، میتونه حضور پیدا کنه و بهتره که مثل همین ردیف میرزا عبدالله ما بیایم آشوراوند رو برای عراق در نظر بگیریم و سفیر رات رو برای راک که هر دو یک نقش رو ایفا میکنن و ایجاد یک عراق یک چهارم بالاتر از تونیکی که وجود داشته. مثلا در آشوراوند اگر ما یک عراق دو داریم، وقتی یک چهارم بالاتر یعنی روی فا یک عراق جدید شکل میدیم میشه آشوراوند. در راک هم وقتی نوت دو شاهد ما هست، ما روی نوت فا وقتی یک عراق شکل بدیم سفیر راک رو ایجاد خواهیم کرد. به طور کلی آشوراوند و سفیر راک نقطه اوج ماهور به حساب میان و در آواز معمولا با تحریر مخصوص، در ساز هم با مضرابندی خاص این اجرا میشه. واژه خود آشور که یک منطقه باستانی در میانه رود دجله و در قسمت کوهستانی مجاور دجله که بعدها تبدیل میشه به شاروکین و بعد از اون به کاله و بعد نینوا و امروز موسل نامیده میشه. این آشور یک رب و نوع و یک خدای قدیمی هم به حساب میمده که مربوط به همین منطقه بوده که به آسور یا آشور هم نامیده شده و ایزد سامی شرق هست و خدای اصلی در دین میاندرود یا بین النهرین که در از همون شمال شرقی سوریه کنونی رو شامل میشه و البته در قسمت آسیای صغیر هم این آسور یا آشور وجود داشته، جنوب شرقی آسیای صغیر. و این آشوراوند شاید به معنی آوند یا یک ریسمان تناب تنابی هست که ما رو وصل میکنه به آشور یا خدا و اینکه این آشوراوند هم چون ما رو به سمت اوج پا میبره شاید از این بابت یک تناسب اسمی داره و ما رو میخواد به سمت بالا و فضای روحانی بالا سوق بده. برخی آشور رو به معنی کوزه یا کاسه یا جام دونستن که خیلی این روایت دقیق نیست به نظر من و آوند رو ریسمان یا ریسمانچه دانستن که در از این کوزه یا کاسه یا جام رو میخواد بکشه. اگر خوب به اجرای آشوراوند در ردیف میرزا عبدالله دقت کنیم میبینیم که میتونیم اون رو یک چهارم بالاتر از نهیب بدونیم و اجرای نهیب یک چهارم بالاتر بدونیم. به نوعی آشوراوند عراقی در عراق هست. اگر ما در منطقه نهیب یا خود عراق روی نوت دو داریم عراق رو شکل میدیم، بیایم یک چهارم بالاتر یعنی روی نوت فا یک عراق جدید شکل بدیم، آشوراوند ایجاد خواهد شد. و از اونجای این آشوراوند یک عراق راستین به حساب میاد که درش میکرون به کار رفته، یعنی ما دانگ دو رمی به مول فایی که در انتهای عراق داشتیم که دانگ دشتی هست به دانگ شور رمی کرون فا سول وصل میشه. در انتهای این آشوراوند یعنی تقریبا میشه گفت در دو خط آخر وقتی که پنج مویه شروع میشه می رو به کار کرده که استفاده از اون دانگ دو ری می به کار فا رو هم به نوعی ایجاد میکنه، اما ما میتونیم اون رو به همچنان ادامه بدیم و با می کرون اجرا کنیم تا موقعی که فرود میاد و به این شکل انجام میشه. نوت دو در آشوراوند نقش سو رو در عراق بازی میکنه و نوت فا نقش دو رو بازی میکنه در عراق.